سه عضو یک خانواده در محله باربد شهر کولاب در حالت وزنی به بیمارستان انتقال یافتند و در آنجا درگذشتند. از این سه نفر شریفه بدرغی و مادر گلچهره آدینه و دختر آیله و نیسا نبره 8 ساله در خانواده بودند. تا حال طبیبان علت مرگ سه نفر را مشخص نکردند، ولی گروه از متخصصان مواد غذایی را تشخیص میکنند که از این خانواده استعمال کردند. سه عضو دیگری عائله هنوز در بیمارستان هستند. امیرعلی میرعلیف سردکتر شفاخانه کولاب گفت علت مرگ آنها بعد از تشخیص معلوم می شود. همسایه های شریفه بدرغی و روز 6 انور به خبرنگار آزادی گفتند همین قدر می دانند که 6 عضو خانواده را در حالت وزنین به بیمارستان بردند. ماموران پلیس و مقامات تفتیشاتی نیز برای تحقیق حادثه به شفاخانه کولاب آمدند. یکی از طبیبان بدون بردن نامش با آزادی گفت به احتمال زیاد این سه نفر از زهرالودشوی درگذشتند.